زندگی اصلا خب همینه، شما هر چیزی رو بخواین به دست بیارین حتما یه چیزی رو باید از دست بدین و من به خاطر عکاسی خیلی چیزا رو از دست دادم، خیلی چیزا رو کنار گذاشتم که عکاسی رو کنار نذارم. این کار به خصوص برای زنها خیلی کار مشکلیه، برای اینکه عکاسی کاریه که شما دائم هم ذهنتون درگیره هم فیزیکتون، یعنی هم باید برین خودتون برسونین به صحنه عکاسی و هرچه زودتر و هرچه بهتر، و هم دائم در فکر هستین که خب کجا برم، چه کار کنم، یا چه برنامه، یا چه جوری عکس بگیرم. و این برای خب زنها کارو سخت میکنه. البته خانواده، حالا من در مورد من هیچ وقت نسبت به کار من مشکلی نداشتن و یعنی مشکل نداشتن که من همه جور امکانی رو داشتم، اما اونا چون منو دوست داشتن این حق رو به من میدادن. فکر نمی کردن که این حق منه، ولی من فکر کردم این حق منه و من زیر بار منت این که چون دوستم دارن به هم میدن نمیخواستم. من حقم بوده این کار کردن یا موقعیت اجتماعی یا هر چیز دیگه ای، و خب این اذیت کننده است. ولی من خب خیلی چیزا رو به خاطر اینکه عکاسی کنم و آزاد باشم و اینکه عکاسی کنم اون جایی که دلم میخواد برم، به هر حال یه چیزایی رو از دست دادم و آگاهانه از دست دادم. هم کار کردم، بسیار کار کردم، هم جنگیدم، هم یه جاهایی بالاجبار انتخاب کردم. و این چیزیه که در مورد زنایی که کار میکنن و به خصوص زنی که اگر بخواد یک موقعیت اجتماعی داشته باشه، یه سری کارهایی هست که خب مثلا شما ممکنه کارمند اداره باشین، صبح میرین 4 بعد از ظهر میان، که تازه اونم برای زنها بسیار مشکله، یعنی مجبور تمام وظایف خونش هم انجام بده بعد بره، اگر نه همیشه مورد این شماتت یا این چیز هستش که نهار نداریم یا شام نداریم. ولی در مورد بعضی کارها، مثلا یه کاری مثل عکاسی، اگر واقعا بخوایم جدی کار کنیم و یک موقعیت اجتماعی به دست بیاریم و همپای دیگران برین جلو، خیلی سخته. یعنی به هر حال زنها معمولا به جایی میرسن در مورد این جور کارها که مجبور به انتخاب میشن بین کار و خانواده و معمولا به نفع خانواده میرن کنار و اجتماع رو میذارن برای مردها که خب ظاهرا مثلا وظیفهشون یا کارشون اینه که تو اجتماع باشن. و اگر زنی هم انتخاب نکنه معمولا نصف نیمه میشه، یعنی نه مادر خوبی میشه در نهایت، نه مثلا هنرمند خوبی میشه. البته نه اینکه اینو من قطعی نمیگم، ممکنه اینا به صورت استثنایی وجود داشته، ولی به طور کلی وقتی کسی کار میکنه باید بتونه با تمام ذهن و وقت و انرژیش کار بکنه. من البته میگم باز در این زمینه خیلی جنگیدم. من یه موقع مثلا تا 12 شب ظرف میشستم، آشپزی میکردم که صبح ساعت 8 حتما بتونم برم عکاسی، یا بسیاری چیزهای دیگه که حالا نمیشه زیاد راجع بهش حرف زد. اما من هم یه روزی انتخاب کردم، منتها من عکاسی رو انتخاب کردم و اینکه بتونم اون کاری که دوست دارم رو بکنم. یه جاهایی بالاخره زن بودن ممکنه که یک مزیتی داشته، همونجور که یه جاهای مرد بودن یه مزیتی داره، ولی در نهایت نه، تو جامعه ما زن بودن بسیار بده، نباید زن بود، باید مرد بود. و اینکه از نظر کار نمیشه کار کرد، نمیذارن کار بکنین و اصلا به دلایل بسیار مختلف. یکیش مسئله روابطه. شما به عنوان یک عکاس مرد خیلی راحت با تمام مثلا رئیس رؤسا و اینا یا دست‌اندرکاران میتونین دوست شین، دوسته خیلی معمولی دوستانه دعوتش کنین، شام خونه‌تون بریم با هم یه کباب بخورین، نمیدونم ارتباط دوستانه‌ای بتونین داشته باشین. ولی زن‌ها نمیتونن داشته باشن.
یعنی اولین قدم واسه اینکه شما کار اگه باشه شما رو صدا میکنن، یه امکانی باشه شما رو صدا میکنن، هر چی و هر حال دیگه شما این که جلوین. ضمن اینکه اینجوری خود به خود، خب من از یک سری تجربیات و چیزایی هم عقب میمونم دیگه. وقتی مثلا یه جایی تظاهرات به شما میگن برین، خب من خود به خود تجربه‌ام تو این زمینه کمتر میشه، از دست میره یا همه این حرفا. زن بودن اصلا مزیتی نداره به نظر من در عکاسی. خب زن و مرد نسبت به هم یک فرق‌هایی دارن که یه جاهایی ممکنه اون بهتر بشه، جایی این بهتر بشه، ولی اینکه حالا یک جایی در یک خانه روستایی زنه رو راحت‌تر راه میدن، بله خب خیلی خوبه، ولی عوضش 10 جای دیگه مثلا راش نمیدن. بله امیدوارم همینجوری حرفای منو بذاری.